ذکران پادشاه که آن دانشمند را به اکراه در مجلس آورد و بنشاند ساقی شراب بر دانشمند عرضه کرد ساغر پیش او داشت رو بگردانید و ترشی و تندی آغاز کرد شاه ساقی را گفت کیهین در طبع اشعار ساقی چندی بر سرش گفت و شرابش در خورد داد الی آخره پادشاهی مست اندر بزم خش می گذشت آن یک فقیهی بردرش کرد اشارت کش در این مجلس کشید وان شراب لعل را با او چشید پس کشیدندش به شه بی اختیار شست در مجلس ترش چون زهر و مار عرضه کردش می نپذرفت و به خشم از شه و ساقی بگردانید چشم که به عمر خود نخوردستم شراب خوشتر آید از شرابم زهر ناب هین به جای می به من زهری دهید تا من از خیش و شما زین وارهید می نخورده عربده آغاز کرد گشته در مجلس گران چون مرگ و درد همچو اهل نفس و اهل آب و گل در جهان بنشسته با اصحاب دل حق ندارد خاصگان را در کمون از می احرار جز زد یشربون عرضه می دارند بر محجوب جام حس نمی یابد از آن غیر کلام روحمی گرداند از ارشادشان که نمی بیند به دیده دادشان گرز گوشش تا به حلقش ره بودی سر نس اندر درونشان در شدی چون همه نار است جانش نیست نور که افکند در نار سوزان جز قشور مغز بیرون ماند و قشر گفت رفت کی شود از قشر معده گرم و زفت نار دوزخ جز که قشر افشار نیست نار را با هیچ مغزی کار نیست ور بود ور مغز ناری شعله زن بهر پختن دان نه بهر سوختن تا که باشد حق حکیم این قاعده مستمر دان در گذشته و نامده مغز نغز و قشرها مغفور از او مغز را پس چون بسوزد دور از او از عنایت گربه کوبد بر سرش اشتها آید شراب احمرش ورنه کوبد ماند و بست دهان چون فقیه از شرب و بزم این شهان چون فقیه از شرب و بزم این شهان گفت شه با ساقیش ای نیک پی چه خموشی ده به طبعش آر هی هست پنهان حاکمی بر هر خرد هر کرا خواهد به فن اثر برد آفتاب مشرق و تنویر او چون اسیران بسته در زنجیر او چرخ را چرخ اندر آرد در زمن چون بخواند در دماغش نیم فن عقل کو عقل دگر را سخره کرد مهره زو دارد وی از استاد نرد چند سیلی بر سرش گفت گیر در کشید از بیم سیلی آن زهیر مست گشت و شاد و خندان شد چو باغ در ندیمی و مزاحک رفت و لاغ شیرگیر و خوش شد انگشتک بزد سوی مبرز رفت تا میزک کند یک کنیزک بود در مبرز چو ماه سخت زیبا و زقرناغان شاه چون بدید او را دهانش باز ماند عقل رفت و تن ستم پرداز ماند
عمرها بوده عذب مشتاق و مست، بر کنیزک در زمان در زد دو دست. بس تپید آن دختر و نعره فراشت، بر نیامد باوی و سودی نداشت. زن به دست مرد در وقت لقا، چون خبیر آمد به دست نانبا. به سر شد گاهیش نرم و گه درشت، زو برآرد چاق چاقی زیر مشت. گاه پهنش واکشد بر تختهی، در همش آرد گهی یک لختهی. گاه در وی ریزد آب و گه نمک، از تنور و آتشش سازد محک. این چونین پیچند مطلوب و طلوب، اندرین لعبند مغلوب و غلوب. این لعب تنها نشورا با زن است، هر عشیق و عاشقی را این فن است. از قدیم و حادث و عین و عرز، پیچشی چون وی سرامین مفترز. لیک لعب هر یکی رنگی دگر، پیچش هر یک ز فرهنگی دگر. شوی و زن را گفته شد بهر مثال، که مکن ای شوی زن را بدگسیل. آن شب گردک نه ینگاب دست او، خوش امانت داد اندر دست تو. کانچه با او تو کنی ای معتمد، از بد و نیکی خدا با تو کند. حاصل اینجا این فقیه از بی خودی، نه عفیفی ماندش نه زاهدی. نه عفیفی ماندش و نه زاهدی. آن فقیه افتاد بر آن حور زاد، آتش او اندران پنبه فتاد. جان به جان پیوست و قالب ها شخید، چون دو مرغ سربریده می تپید. چه سقایه، چه ملک، چه ارسلان، چه حیا، چه دین، چه بیم و خوف جان. چشمشان افتاده اندر عین و غین، نه حسن پیداست اینجا نه حسین. شد دراز و کو طریق بازگشت، انتظار شاه هم از حد گذشت. شاه آمد تا ببیند واقعه، دید آنجا زلزله القارعه. آن فقیه از بیم برجست و برفت، سوی مجلس جام را بربود تفت. شه شد دوزخ پر شرار و پر نکال، تشنه خون دو جفت بدفعال. چون فقیهش دید رخ پر خشم و قهر، تلخ و خونی گشته همچون جام زهر. بانگ زد بر ساقیش که گرم دار، چه نشستی خیره ده در طبع اشار. خنده آمد شاه را گفت ای کیا، آمدم با طبع آن دختر تو را. پادشاهم کار من عدل است و داد، زان خورم که یار را جودم بداد. آنچه آن را من ننوشم همچون نوش، کی دهم در خورد یار و خیش و توش. زان خورانم من غلامان را که من، می خورم بر خان خاص خیشتن. زان خورانم بندگان را استعام، زان خورانم بندگان را استعام. که خورم من خود ز پخته یا ز خام، من چو پوشم از خز و اطلس لباس. زان بپوشانم حشم را نه بلاس. شرم دارم از نبی زوفنون، البسو هم گفت مما تلبسون. مصطفی کرد این وصیت با بنون، اطعم الازناب مما تأکلون. دیگران را بس به طبع آورده ای، در صبوری چست و راغب کرده ای. هم به طبع آور به مردی خیش را، پیشوا کن عقل صبرندیش را. چون قلاووزی صبرت پر شود،
جان به اوج عرش و کرسی بر شود. مصطفی بین که چو صبرش شد براق، برکشانیدش به بالای طباق.